این چندمین بار است که من سر قرار پاییزی این ناودان خیس منتظرت میمانم. دیگر بارها را نخواهم شمرد. میدانم که تو هرگز باز نخواهی آمد، حتی اگر تمام فصلهای من از برگ و درخت خالی باشد و کودکان خیالم همیشه سر کلاس مدرسه‌ای باشند که نه زنگ تفریح داشت و نه بابایش نان. بنویسید که ما زندگی من را به افکار پوسیده مشتی ابله باختیم. بنویسید که ما در زمان بدی در مکان بدی به دنیا آمدیم.